پخ نومن الان یه سال بارون عقد ما رئیسه به محمود چی نومه؟ یعنی آدرس پیدا نکرده؟ نه خب آدرس دام دقیق خیلی زله میره آقا. صاحب کو یخ نکن یه وقت بلای سرش بیارم. نه صاحب نه گاری اومد خدایا شکرت. سلام طرف کن. زمان بگید باید سه با برزن شما باش شامل رئیس مامان نباید میشه شامل رئیس یه نه خونه خدا نشان میره همینه کورا من 4 نفر بیان آقا خیلی یه کورا باید نه کو برده اعتراف کن ها اعتراف کن بگو درو نکن ها چند نفر بیشی تو درو کنی بشریت دوش زود داشتی بشریت کو برده ها زونه بزن. ها بگو رفت کو بردینش خواستی تو درو کنی خب چند نفر این تعداد زیاد بتنا چه شدی او بقیه ها باشه. راست ها ها؟ داره درو کنه اینا بجی اینا داشته بود. مزونامی تو یا خب بگو کورنین ها اگه خط ایجره دو دور مردم چه شدی؟ خود مردم چه شدی دور مردم چه شدی؟ به طرفیه تو شاملش همه میرو جا خودی هم بجره پورنه با اعتراف کن پورنه سگو بنده به ساعت تو شهر سجا میارین ها؟ سجا از هفتی کنین؟ آقا یه خیلی بله اتاقی دور نیست مردم کنه. دور مردم چه شدی؟ دراز چه شدی چه شدی؟ رتنا چه شدی؟ تو چه شدی آقا یه حرفی میزنی داره درو کنه خوشو چه گاز دوار بات بی بله چه شدی اون دارن نه فما کو کنش خود باشو بی خود باشو بی کورا نیست کاره اولون کن دیز کاره خب باید تو بیه دوش با اعتراف نیچه کن دی. خدا جرم کردن اعتراف کن. دور چه شدی؟ و کو بردی؟ ما نیست ما چه شدی ها نیست کاره اما چه شدی چه شدی؟ ها بردنش کو بگو خطر راحت بگو بردنش کو تو بردنش کو؟ کورنین خب بکنه برو زقام میشه نونو این قایم کورو برو برو ساق تا یعنی بوان ساق خودش کوی باندش خودش نمیرو یه بار دوباره فرار نکتیم سفیره بان درست تو رفته نه چه دستان رفته بگو شروع پدش تیم فرار نکنه نه دوش نمونید سقف وحشا بودی تیمون بدری را بدش میمونه بغلیه نه یه باشو نبید دوش یه باشو نبید یه باشو نبید کوی نبی؟ دوش 4 نفر ببین لا اصلا نمونه برای داخل چه یالا این رفته برای داخل بیا چه خبره؟ آقا همیره ما دو شاهدش همیره ما دو شاهدش همیره باز دارن آقا کسی
بگیر آنش بش چند تا هم بیار بگیرش بگیرش حبیبی یعنی چیشی تو بوانش هم نبه همین بوانش دوره چه شدی ها دوره چوها شد حرف بزن دوره چوها شد دایت خدام آیرینی نه یونه مالی اونا همون ایشانه دوره دوش آوردن رو دوش دوره ما خوب دیوم آورده شی رو بگی بشی نه بگی بشی من خشم ازواک نوسی بگی بشی بشی بگی بعد ما خبری سوسی تو خیلی کنه کنه دوره کو کنه اطلاع داری بشی دوره نشون ببینی و کاری باشن داری دوش خوب دیمش دوش خوب دیمش آورده شی رو ازوار سنی ناره مثلا گرتی ساقا یه فکر کن یه هم باشه نه خب نه نه نمیسون کو اصلا جای خوش صادری کنم این ما علی چی اومد؟ همه بود چی خواهی چی خواستی؟ ده چیزی من داخل اسم تابو اسم تابو آیا محترم اسم ایگام دوش ما خام دوش خام دیم شو چوبانی رو علی چوبان را خودت من باشه سیسی نه هونه چیدا آیا محترم یا آقا چی خواهونه تو یا آقا چی خواهونه رو اسم تابو دست ناری چی خواهی؟ یه همه تاش که تحصیل باشه اسم تابو که ببینم بگو عجب باتم گیری افته خطا جیری افتی اسم بگو اسم تابو آیا محترم وای وای این اسم تابو علی چی من داخلی رو اینو علی چی تابو نداره چی خواهی چی من چی خواهی دوله چوها شدی دوله برندورم بتونی باید چی خواهونه تو باید چی جار یعنی چی من سیسی نرا هونه بغلی سیسی نرا میگه هونه در اسم تابو که تا تشریف کم شخص اسم تابو اسم تا بگو اسم تا بگو اسم که نگی آدرس هم خود لازم ایگا حرف میزنه بیمره مدار بجاردیم فقط یه خانه بیره بیرو یه خانه بیره بیرو شاندم مزرمی من حضرت عباس اگر جوسیم شیرو بشریه داری بشریه زونی بزن علی او بشی بشی زونی بزن آقای محیط من باید معلمش بخوام بابم بیرون درم خورد کن با درم سلام خورد درم خورد کن دوشینی قبل بخشی بین درم خورد کن زنا سلام همین هم یواش دیسون پایتا. بشی مزرم لونی خدام موزیمی اگه دوره دیمی رو اجری روی خدام باشه رو بزندون آقا بیان بیجارده بیان درم خوب کن درا خوب درا خوب درم خوب کن آبی زیرن کار بگرد خدا خلاص یه بزن ما نگاه خان دوش خان دیم شو یا بی یا چیش بی سرا یه هم بی یه هم باشو ولی رفا یه هم باشو بیارش داشت چه چه شدی دوره چه شدی دوره تو شد همین که دوش آوردی ما اصلا دوش چه شدی ما میشه زونی ما دوره چه شدی ما دوره چه شدی ما اصلا دوش آوردی کوره چه داره دروی کنه باندش زور سلام وای باندش وای باندش چه دوره ما چه این بار دیگه دیگه حرف نیزنه اینا نه اینه بابا هم بزنتون اینا میاد چی قوم او بینم میرو مو در این آواز فرا نکنه میشه ساقا برای دومه بگم خوندیم شو چند نفر دیگه فکر داره دروی کنه نگاه خوندیم شو دوش بعد پشت بگم
یا پشت اینه همیشه هم هست اینو بیار اینو بیار داخل ایران میگم خون ساکا نیشی چیزانی رئیس همینه رئیس نیستم دنیا بزن دوره چوار شدی کار فقط دوره چوار شدی این دیگه سه نفر گیرو اعتراف کن دیگه چوار شدی داری دروی کنه دوش اصلی کاری همین ساکا دیگه اصلی کاری گیری ما جوار کنیم ناصر بابا بهش من زمین بغلی و چی میره حقته گرنه دو کامل راست می‌راست کن اعتراف کن چهار شدی چهار شدی بیا ساکا بیا ساکا بیا بوانده ساکا بوانده خب بابا بگو چهار شدی تمام ولت کنیم جوار کوره نه دوره چوار شدی اون خوز اون داشتی اومد رو مردم بگو چهار شدی جوار کوره جوار کوره بوانده ساکا بوانده دنی خیلی اصلا بیا کنار بیا یاسره بگی بعدش بیا بشینم آقا جوره چوار چیکار شدی دوره چیکار شدی جوار کوله بی جوار کوله سیسه دروی کنی خودت سردسته همش بی الی چی بوسی سه فقط چوار شدی همیه بی باشون جوار کوله بی کوبی دوش همون معصا جلوش جوار کوله. ماشی بردینش ما جوار نیست اسمش ماسا خانو بی آه. ماسا خانو چوار شدی ما کن جوار ته ما نی کوله. جوار کاری کوله بی بیناره با دیگه دومادش تا یک نم بیاره بوتشو نه دارو بیارش یک نم بیار نه ساک هم ریسو یکی داشت هم مورونه ما هم بیاریم و یک نم بیاریم اونم بیا و یک نم بیار و یک نم بیار بیارش دوره بزن دوره بزن دوره بزن دوره بزن دوره بزن دسته چه با ساکا دسته چه با بیده شدی رو واچا واسکو اعتراف کنید ماسا خانو چوار شدی بیده شدی رو ساکا نه دارو برو خوز اون داشتی اینی چری بیاد نه صاف بیاد ساکا بیاد بیاد بی بشی دوره بزن ساکا بیا تا خب دور بگو چهار شدی وای وحشیه ساکا این وحشیه همینه بابا پیسه جوار کوره کاره باید کوره بگرده این همینه فکر یه بلای فکر یا بردنش یه جای ده پشت ساکا بیارو پشت بگردیم اسمش نه اصلا خانم آقا اون نیسته؟ دیگه ساکا این همون حیات بغلی هم نیست؟ خون دیمش خون ایگان دوش خون دیمش آردن شمیرو یار همین داخل نیست داخل هم برای میگن نو ولی دوش بدی خون دیمش آردن آسا خانم برای داخل ماسا خانو زیرزانی آقا بینی چی رو؟ حالا سر نو بردن؟
دستاشو باز دستشو دستی در نکن برسه نماده؟ آبینش برای رو بش برو اینو باید زمان رو ببین تقاس خوش نفس باشد سرکار دستی در نکن زمین شداغ بزنیم یه شداغ خردم بونجا این صابونه که بیا یا بیرون ببینم شریف جور نه؟ چی خواست یا نه؟ حالا چه دلیلی؟ تو هر چی خواست بتاییده؟ نه اصلا این نبی اصلا مال این نیست اصلا نیست اصلا نیشناسی؟ نه تارا نیشه؟ نه تارا نمیشه اصلا یعنی این همه چی رو بریم هم تو؟ آقا اینه یه چی خواستیم من درجی کنیم اینه چی خانم اصلا خان بیدانت بی صدانت هست و من میشناسی یا نه؟ اصلا تا الان نریشه؟ اصلا تا یه داریم سرکار دیری بود تو همینه بری آقا سکو جازی بالا حرف میزنه نه خوشی گو نه اینی گو آقا پیدانت بی صدانت اصلا میشناسم خوش میلیسون این ما خیلی شکایت کنه بله تو خیلی شکایت بتندم توشا بیا اینو بریم یک تشریف دارم روشنی کن جانه او حواست رو فقط نرفته برو تو این محسان قایم شده اینو پریده ما بسیم کنیم؟ یه دیگه کاریسی دوباره چگیده بیارم نه ساعت چیز نبودیم؟ هیچ بلافر نبودم ما زلمون رهدا گفتیم روی معمول خبر کنیم که بیان برشون ولی خدا رو شد بردن شد حالا باید چه کنیم دوستای چی گوی کنه باید خیلی دیره میشه گفت دیره نداره برونه اصلا دوست اصلا نمیدونم باز خدا رو شد هیچ چیز نبابی مرتاب و اسماس همه جران تو بین بیشی در دیم سالمی در خدا رو شد به تا موبی اونم رفته برن یه جای امن دوباره چگیده بیام دوباره ولی فکرم همین هم باشیم اصلا حرف میزنه معلومی اصلا چیو آقا این روز هفته اینا رو بازی کرد برن میره حالا برن یه زهره بیرون کلا اسمه ویدیو دوستا هر چی به مدار بهتره اصلا خطرناکه اینا خود زیاد اذیت نکرده نه؟ نه باش بستیم که بله سرم نوردم فقط بست نشدی؟ و پیاد چه کاره بی؟ میگوشم خریدشه اتش نکرده نه؟ باش بستیم که اذیت نشده خب نه یارو خوشم مشکوک بی
لوازم خوش تهدید شده من آقا وحشیه نامو آدم مثلا خطرناکی نبینه پینات زیان یه چه بی اینو پا من اینه نبین چه خیزره باشه رو سیکنی نه مثلا اصلا من اصلا روستا اصلا نشناسم یعنی همین ادکیو من بی؟ میگم اینی یه هایی آورد همین روستا تو چه معلومه او آقا هم چه صابخونه بی گوی آدم ساده لوحی بی میگم تهدیدش شدن یا مثلا حرف نزه حالا اونو خوشو اعترافی کرده بالاخره ایگم اون خیلی گم ولی خب میگم چون آدم ساده لوحی بی شاید تهدیدش شدن مثلا گفته ای کشیمت مثلا به زور بارخونه شو بیان چون به چرش مثلا نیمه چه آدم خطرناکی بود یا آدمی بود که بخواه آدم رو بایی کنه محسا خواهم اصلا من نشناسمش اصلا بال روستا نیست روستا خیلی میگم یه هایی بکنه اومن داخل و زور اومن داخل یا آقا مثلا با ترس جونش یا پیلیسه یا هرچی اصلا آدم سادلو حرف هم میزه خیلی هم زیاد هم بلند نبی حرف بزن یعنی شو یعنی دوشایی تا حالا هم میری بین؟ دوشایی تا حالا هم میری بین یعنی؟ داخل طبیله بیو بذار ما یه کار کنی شما برای همی رو خواه بیلم برای همی رو تا هم برم پاسگاه بنهنید شوی نچردنم باشه دست برم پاسگاه شایری پیاده اون بره بالا فعلا تا برم پاسگاه و یان سراخت نه آقا خواهش من را بره دلا میرم پاسگاه یا ماده بابا تیلی نداره آقا ما اشتاد بالا نخواهیم ورگرد اینو نتایی نیزلش به ماشی بود که همین اساسه که من توی نداره اساست شویتونو بینه دوباره خوام بیام برای یه جای فقط گیر نره همین نزدیکا و بسلا وسایل اگر بینی مثلا نیمی تا بریم شما من خود دوباره باید بیام خود دوباره همین کار داره دوباره هم میره باشه